دوستای خوبم سلام. امروز میخوام براتون سالاد اندونزی درست کنم. با من همراه باشید. مواد لازم: کلم قرمز یا سفید، ژامبون، هویج، نخود فرنگی و ذرت، سس مایونز، آب لیمو، نمک و فلفل. اول از همه کلم ها رو خرد میکنیم و اونها رو میشوریم. حالا کالباس ها رو خرد میکنیم و به کلم ها اضافه میکنیم. حالا نخود فرنگی، ذرت و هویج رو اضافه می‌کنیم. سس مایونز، آب لیمو، نمک و فلفل رو اضافه کنید. و حالا خوب با هم مخلوطش کنید. سالاد اندونزی شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.